تا به حال شنیدید که میگن فلانی خون تو پاهاش لخته کرده؟ لخته شدن خون تو پا علل گوناگونی داره. به هر شکل این لخته شدن خطرناکه که شما میتونید از بروز اون پیشگیری کنید. در این ویدیو راجع به یکی از راههای پیشگیری از اون و کلا فواید بالا نگه داشتن پاها صحبت میکنیم. پس با این ویدیو با ما در کانال پرش همراه باشید. درود به دوستان عزیزم. اکثر مردم عادت دارن در طول روز زمان زیادی رو روی پاهاشون بنشینن یا بایستن. به همین دلیله که با بالا قرار دادن پاها احساس استراحت و آرامش میکنید. بالا نگه داشتن پاهاتون بعد خستگی یه روز کاری باعث بهبود جریان خون در قسمت تحتانی بدنتون میشه و این میتونه تأثیر زیادی بر سلامت قلب و عروق و سلامت کلی بدنتون داشته باشه. نشستن یا دراز کشیدن با پاهای بالا یا کلاً بالا نگه داشتن پاهاتون این فوایدو داره. 1. بهبود گردش خون. بلند کردن پاها به بهبود جریان خون در قسمت‌های پایینی بدنتون کمک میکنه. چگونه؟ پاسخش ساده است. نیروی جاذبه. خون کم اکسیژن از طریق وریدها به قلب شما برمیگردد. برخلاف شریان‌ها، فشار جریان خون در وریدها نسبتاً کم است. برای کمک به حرکت خون، وریدهای شما از دریچه‌های لانه کبوتری و انقباض عضلات اطراف برای کمک به حرکت خون به سمت قلب استفاده می‌کنند. وقتی میشینید یا ایستید، خون کم اکسیژن در پاها باید برخلاف نیروی جاذبه زمین حرکت کنه تا به قلب بازگرده. بالا نگه داشتن پاها اونا رو بالاتر از سطح قلب قرار میده. در این شرایط جریان خون در جهت نیروی جاذبه حرکت میکنه. این وضعیت ممکنه به بهبود جریان خون در وریدهای پاهای شما کمک کنه. 2. کاهش ورم. ورم میتونه به دلیل جمع شدن مایعات اضافی در پاها که بهش ادم میگن یا به علت التهاب رخ بده. حتی این احتمال وجود داره که جراحی یا برخی بیماری ها باعث ورم پاهای شما بشه. بالا نگه داشتن پاها همانطور که به بهبود جریان خون کمک میکنه، به تخلیه مایعات اضافی هم کمک میکنه. 3. کاهش فشار خون پاها. طولانی ایستادن یا نشستن میتونه باعث تجمع خون در وریدهای پاهای شما بشه. این منجر به افزایش فشار در این وریدها میشه که به نوبه خود به بروز واریز کمک میکنه. بالا نگه داشتن پاها میتونه با تخلیه خونی که جمع شده به کاهش فشار در پاها کمک کنه. اگه مدتی ایستاده اید، نشستن با بالا قرار دادن پاها میتونه به کاهش فشار و حساسیت پاهای خستتون کمک کنه. و بالا نگه داشتن پاها میتونه برای بعضی بیماری‌ها هم مفید باشه. از جمله اونا: 1. بیماری‌های وریدی. نشستن‌های طولانی، ایستادن یا کم تحرکی میتونه خطر ابتلا به بیماری‌های وریدی رو افزایش بده. بالا نگه داشتن پاها ممکنه در پیشگیری یا تسکین بیماری‌های وریدی مؤثر باشه. ترومبوفلبیت سطحی، ترومبوز ورید عمقی، رگ‌های واریسی و نارسایی مزمن وریدی جز بیماری‌های وریدی به حساب میان. 2. صدمات و آسیب‌ها. هر گونه آسیب دیدگی و صدمات بر روی پاها میتونه منجر به بروز علائمی مانند درد، حساسیت و تورم بشه. بالا نگه داشتن پاها به تسکین این علائم کمک میکنه. 3. بعد از جراحی. بالا بردن پا بعد جراحی به کاهش درد و تورم کمک میکنه. لخته شدن خون در پاها، ترومبوفلبیت و ترومبوز ورید عمقی نگران کننده است و از عوارض جراحی‌های مفصل ران و پا به حساب میاد. و اگرچه بعد از این جراحی ها انجام حرکات کم و موندن زیاد در یک وضعیت مهمه، اما بالا بردن دوره پاها میتونه به کاهش خطر لخته شدن خون کمک بکنه. به هر حال بعد جراحی تصمیم انجام این کار با جراح شماست. التهاب و ورم اندام تحتانی در دوران بارداری هم طبیعیه. این وضعیت ممکن است به دلیل افزایش احتباس مایعات، تغییرات هورمونی و فشار رحم در حال انقباض باشه، اما بالا بردن پا میتونه به کاهش این ورم کمک کنه. 4. سلولیت. سلولیت عفونت پوستیه که توسط باکتری‌ها ایجاد میشه. این باکتری‌ها از راه زخم در پوست وارد بدن شما میشن و میتونن علائمی مثل حساسیت، قرمزی پوست و تورم رو ایجاد کنن. عفونت با آنتیبیوتیک‌ها درمان میشه. با این حال اگه سلولیت روی بازو یا پای شما ایجاد بشه، پزشک ممکنه برای کاهش تورم اندام آسیب دیده به شما توصیه کنه که اونو بالاتر از قلب خود قرار بدید. 5. ادم یا ورم لنفاوی.
این وضعیت در اثر آسیب سیستم لنفاوی ایجاد میشه و میتونه باعث جمع شدن مایع لنفاوی در بدن و ورم در بسیاری از قسمت‌ها از جمله پاها بشه. ورم لنفاوی یک بیماری پیشرونده است، به این معنی که با گذشت زمان به تدریج بدتر میشه. بالا بردن پا ممکنه به کاهش ورم در مراحل اولیه بیماری کمک کنه، اما در مراحل بعدی مؤثر نیست. نحوه و تعداد دفعات بالا نگه داشتن پاها. دقیقاً اینکه چه مدت و چند مرتبه باید پاها رو بالا نگه دارید به علت اصلی بالا نگه داشتن پاها بستگی داره. اما برای نحوه درست بالا نگه داشتن پاها بهتره به حالت خوابیده یا دراز کشیده قرار بگیرید. پاها رو طوری قرار بدید که بالاتر سطح قلب شما باشه. برای این کار از بالش استفاده کنید. اگه نمیتونید پاها رو به سطح قلب برسونید، سعی کنید پاها رو روی میز یا مبل قرار بدید، چون این کار به کاهش نیروی جاذبه کمک میکنه. پاها را حدود 15 دقیقه بالا نگه دارید. این کار رو هر روز 3 تا 4 بار انجام بدید. در هنگام انجام دادن این تمرین بهتر موارد زیرم در نظر داشته باشید. اول اینکه اگه سابقه بیماری زمینه‌ای دارید با پزشک خود مشورت کنید تا مطمئن بشید که انجام این تمرین برای شما بی خطره. به یاد داشته باشید همیشه قبل از انجام هر روش درمانی جدید با پزشک خود مشورت کنید. پزشک شما ممکنه نکات خاصی رو در مورد چگونگی انجام بالا بردن پاهاتون برای وضعیت شما داشته باشه. حتی ممکنه این تمرین رو برای شما توصیه نکنه. در مرحله بعد مطمئن شید که از تکیهگاه مناسبی برای بدن خود استفاده می‌کنید و مطمئن بشید که روی سطحی دراز کشیده‌اید که از پشت شما به خوبی پشتیبانی می‌کنه. توجه کنید که پاهاتون باید بالاتر از سطح قلب شما قرار بگیره. برای همین ممکنه استفاده از بالش برای نگه داشتن پاها مفید باشه و بالشی تهیه کنید که مخصوص بالا بردن پا طراحی شده باشه. در آخر مهمه که در صورت بهبودی از آسیب یا جراحی دستورالعمل‌های پزشکی خودتون رو رعایت کنید. اگه بالا نگه داشتن پا بخشی از برنامه درمانی شماست، حتما به راهنمایی‌های پزشکتون در مورد تعداد و مدت زمان انجام آن توجه کنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، اونو با دوستانتون به اشتراک بگذارید تا اونا هم از این ویدیو استفاده کنن. ممنون از اینکه این ویدیو را تا آخر نگاه کردید. منتظر کامنت های شما هستیم. تا برنامه بعد، بدرود.